بریم روی دلار به ین که من عملا بیشتر میخوام راجع به این باهاتون صحبت بکنم، چون یه پوزیشن بسیار بسیار کارآمده، یه پوزیشنی که میتونه به بچه‌هایی که عقب افتادن خیلی خیلی کمک شایانی بکنه. سعی بکنید بچه ها حتما این پوزیشن رو در دستور کارتون داشته باشید. عملا پایه و اساس این پوزیشن، یه پایه و اساس پوزیشن فاندامنتال و بنیادین هستش، به دلیل اینکه آمریکا و ژاپن بتونن تراز تجاریشون، چون این دو تا کشور با هم دیگه خیلی همگام پیش میرن، حفظ بکنن، لازم هستش که ارزش دلار امریکا در مقابل ین ژاپن افزایش پیدا بکنه، به واسطه اینکه بحث صادراتی که به ژاپن میشه و حتی وارداتی که از سمت ژاپن به سمت آمریکا میاد، چون آمریکا یکی از بزرگترین بازارهای مصرف ژاپن هستش، این تراز و بالانس تجاریشون میزون بمونه. برای همین میتونه که ین ژاپن دوباره حرکت بکنه به سمت 160 و این حرکتی که ممکنه 5 6 ماه طول بکشه. این پوزیشن لانگ ترمه، اگر سوادش رو دارید که خیلی خوب، اگر سوادش رو ندارید پوزیشن لانگ ترم مثلا 300 پیپ، 350 پیپ، 400 پیپ ممکن استاپشون باشه. از اون ور تیک پروفیتشون 1200 پیپ، 1300 پیپ و اینها پوزیشن های بلندی هستن، چون ممکن 5 ماه 6 ماه روی این پوزیشن بمونید. لازمه که حتما بروکر که انتخاب میکنید سواب فری باشه، چون اگر سواب فری نباشه میتونه به شما آسیب بزنه که خب ما بروکر چاپی رو در تو با این مسئله به شما پیشنهاد میکنیم. حتما این پوزیشن ین ژاپن رو داشته باشید.